نمیتوانم. تو میتوانی. به خدا پناه بیاور. پلیدی را از خود دور کن. از محبت خدا غافل نشو. خدا را صدا بزن. خدا را صدا بزن. تو میتوانی. خدا را صدا بزن. نمیتوانم. پیامبر خدا. آدمیا برادرم. سران قبایل و نظامیانشون به سمت اورشلیم حرکت کردن. اورشلیم. این اوضاع نتیجه کفایتی سلیمان است. حکومت باید به دست صاحبان بازگردد. جناب یازار فرمانده بنی اسرائیل. ای مردم، کلید نجاتتان در دست اوست، نه در دست مدعی دروغین پیامبری. یازار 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 جنگ برافراشته ای، آن هم در شهر داوود نبی که مردم با صوت روحانگیز و آیات دلنشین زبورش زندگی می کنند. جناب آصف، از چه رو طرفداری این خاندان غاصب را می کنید؟ اگر مرا به عنوان عالم ترین قبول کردید، بدانید که این علم ودیعه‌ای گرانبهاست در دستان من. با هم پیامبر خدا را بشناسید و تسلیم شوید. اگر چنین نباشد علم نیست، ضلالت است. ای مردم، با پیامبر خدا نجنگید. این گناهی نابخشودنی است. بر حذر باشید که زمان موسی نشود که چون بازگشت او از کوه تور به تأخیر افتاد، با فریب سامری بر هارون شوریدند و گوساله پرست شد. جناب آصف راست میگویند. من شهادت میدهم که سلیمان پیامبر خداست. برگرد اسحاق و این هم برادرش آبشالوم است، فرزند داوود نبی. ای مردم، بدانید که تمام قبایل با من پیمان بستند. اگر تسلیم نشوید هیچ کدامتان زنده نخواهید ماند. آصف راست میگوید. چرا پریشانی؟
بزرگترین سلاح در اختیار توست. خدایا مردمم را از فتنه‌گران نجات بده. ای افسران و سربازان پرین خورده، من بزرگ لویان و نگهبان شریعت یهودم. حلال و حرام دینتان را من تعیین می کنم. من شما را به کتاب خدا فرا می خوانم. به این تورات دستور خداوند است، مکتوب الهی است که بر موسی نازل شده است. هنوز هم با دین خدا می جنگید؟ ما با تورات نمی جنگیم. این بار با شیاطینی از انسان مواجهیم. هرچه سریعتر باید خود را به اورشلیم برسیم. اما سرورم، همه افراد خستند و اسبان نیازمند اتراق. تا فردا صبح استراحت بدهید. تا آنجا چند روز راه است. تا صبح. دشمن در لباسهای مختلف از هر سو حمله ور شده و در حال غلبه بر ماست. فاصله ها زیاد است. بدنم ضعیف و توانم اندک. خدایا چه کنم؟ پروردگارا دستم را بگیر. سلیمان، پروردگارا، سلیمان، ای بنده خوب ما باد را مسخر تو قرار دادیم. از آن استفاده کن تا به امر تو هر کجا که میخواهی تو را ببرد. کشتی ها را به ساحل بکشانید. باید آنها را به هم وصل کنیم.
سوار میشویم. سریعتر دوستان، سریعتر.